قصه خورندگان پیل بچه از حرص و ترک نصیحت ناصح آن شنیدی تو که در هندوستان دید دانایی گروهی دوستان گرسنه مانده شده بی برگ و اور می رسیدن از سفر از راه دور مهر داناییش جوشید و گفت مهر داناییش جوشید و بگفت خوش سلامیشان و چون گلبن شکفت گفت دانم که از سجو اووز خلا جمع آمد رنجتان زین کربلا لیک الله الله ای قوم جلیل تام نباشد خوردتان فرزند پیل پیل هست این سو که اکنون می روید پیل زاده مشکرید و بشنوید پیل بچه گامنند اندر راهتان سید ایشان هست بس دلخواهتان بس ضعیفند و لطیف و بس سمین لیک مادر هست طالب در کمین از پی فرزند صد فرسنگ راه او بگردد در حنین و آه آه آتش و دود آید از خرطوم او الحذر زان کودک مرحوم او اولیا اطفال حقن ای پسر غایبی و حاضری بس با خبر غایبی مندیش از نقصانشان کو کشد کین از برای جانشان گفت اطفال منن این اولیا در غریبی فرد از کار و کیا از برای امتحان خار و یتیم لیک اندر سر منم یار و ندیم پشتدار جمله اسمتهای من گویا هستند خود اجزای من هان و هان این دلق پوشان منند صد هزاران در هزار و یک تنند ورنه کی کردی به یک چوبی هنر موسی فرعون را زیر و زبر ورنه کی کردی به یک نفرین بد نو شرق و غرب را غرقاب خود برنکندی یک دعای لوت راد جمله شهرستانشان را بی مراد جمله شهرستانشان را بی مراد گشت شهرستان چون فردوسشان دجله آب سیه رو بین نشان سوی شام است این نشان و این خبر در ره قدسش ببینی در گذر صد هزاران زنبیای حق پرست خود به هر قرنی سیاست ها به دست گر بگویم وین بیان افسون شود خود جگر چه بد که که ها خون شود خون شود که ها و بازان بفسرد تو نبینی خون شدن کوری و رد طرفه کوری دوربین تیز چشم لیک از اشتر نبیند غیر پشم مو به مو بیند ز صرفه هرس انس رقص بی مقصود دارد همچو خرس رقص آنجا کن که خود را بشکنی پنبه را از ریش شهوت برکنی رقص و جولان بر سر میدان کنند رقص اندر خون خود مردان کنند چون رهند از دست خود دستی زنند چون جهند از نقص خود رقصی کنند مطربانشان از درون دف میزنند بحرها در شورشان کف میزنند تو نبینی لیک بحر گوششان برگها بر شاخها هم کف زنان تو نبینی برگها را کف زدن گوش دل باید نه این گوش بدن گوش سر بربند از هزل و دروغ تا ببینی شهر جان با فروغ سر کشد گوش محمد در سخن کش بگوید در نبی حق هو اذن سر به سر گوش است و چشم است این نبی تا
تازه زوما مرزه از اوما سبی این سخن پایان ندارد باز ران سوی اهل پیل و بر آغاز ران.